دبیرکل علمای شیعه پاکستان که به مشهد سفر کرده است در نشستی خبری گفت جمهوری اسلامی ایران در کمک به مستضعفان و مسلمانان در جهان نمونه است. دبیرکل مجمع علمای شیعه پاکستان امروز در نشست خبری همایش مشکلات شیعیان پاکستان و نقش علما در حل آن با اشاره به سابقه 50 ساله مجمع علمای شیعه پاکستان گفت در سیاست پاکستان الحمدلله خیلی فعالیم. در هر انتخابات ما با قوت مردم خود نقش فعالی داریم. در پاکستان ما برای آزادی کشمیر داریم کار میکنیم، برای آزادی فلسطین و حقوق حق مردم فلسطین همیشه ما صدای احتجاج بلند میکنیم. برای مردم مظلوم افغانستان باشه، لبنان باشه، برای شام و بحرین و توطئه ها سازش ها که هستند الحمدلله در مقابل اونا ما هم صدای احتجاج بلند کردیم. علامه عارف حسین واحدی همچنین با اشاره به توطئه‌های دشمنان در ایران و پاکستان خواستار وحدت جوامع سنی و شیعه و مقابله با هر گونه تفرقه افکنی بین مسلمانان شد و افزود همدلی میان جمهوری اسلامی ایران و پاکستان یکی از عامل‌های مهم برقراری امنیت و ثبات در کشور پاکستان است. الحمدلله جمهوری اسلامی از زمان حضرت امام رحمت الله علیه گرفته تا رهبر معظم انقلاب از اونجا تا حالا یک کشور نمونه‌ای است در جهان که در مقابل سازش ها و توطئه های استعماری علیه امت مسلمه، نه فقط علیه امت مسلمه بلکه علیه مستضعفین جهان اونجوری که قوای استعماری دارند کار میکنند، در مقابل اونا سرفراز ایستاد.